کاری نکن که برات پرونده سازی کنم و روزگارتو سیاه کنم. این جمله معروف قاتل امروزه که هر جایی که کارش گیر میکرد برای اینکه زور بگه یا مردم رو تهدید کنه ازش استفاده میکرد. قدرت مثل یک شمشیر دولبه است که اگر دست آدم اشتباه بیفته میتونه به عزیزانش و مردم آسیب‌های جدی وارد کنه. امروز قرار روایت یک پلیس رو بشنوید، یکی از ماموران نیروی انتظامی گرگان که تحت تاثیر موقعیت شغلیش و روحیاتش دست به جنایت وحشتناکی میزنه. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باشید. بریم به گرگان، شهرک زیتون، اسفند سال 1403. آرزو اصالتا ترکمن بود، متولد 24 شهریور سال 69. توی سن کم یعنی 17 سالگی بیخیال ادامه تحصیل میشه و ازدواج میکنه. 1 سال بعد از ازدواجش توی تاریخ 13 شهریور خدا بهش یک دختر میده که اسمش رو میذاره عارفه. اما وقتی دخترش 2 ساله میشه حال و هوای زندگیشون تغییر میکنه و به این نتیجه میرسن که با هم تفاهم ندارن و جدا میشن. البته شایعاتی وجود داره که همسر آرزو درگیر اعتیاد بوده و از اونجایی که آرزو زن بساز و مهربونی بوده با این موضوع کنار میاد و سعی میکنه به خاطر حفظ زندگیش چشم پوشی کنه و به زندگی ادامه بده. از یه جایی به بعد تحمل این زندگی براش دشوار میشه و تصمیم به جدایی میگیره و در طی این 2 سال خانواده همسرش از این موضوع با خبر بودن، اما متاسفانه تلاشی برای بهبود پسرشون نکردن. البته بازم باید یادآوری کنم که این فقط یک شایعه است و 2 تا خبرگزاری علت جدایی آرزو از همسرش رو عدم تفاهم ذکر کردن، ولی اطرافیان و دوست و آشنایان شایعاتی مثل اعتیاد رو ساختن. در نهایت علت جداییشون مهم نیست و با هم تفاهم نداشتن. بعد از جدایی پدر بزرگ و مادر بزرگ عارفه از دختر آرزو نگهداری میکردن و آرزو تونست ادامه تحصیل بده و دانشگاه ثبت نام کنه. 8 سال از جدایی آرزو گذشت. دخترش 10 ساله بود که آرزو با مرد دیگه‌ای به اسم نوید کیا که مأمور نیروی انتظامی و ساکن گرگان بود آشنا شد و بعد از یه مدت کوتاه آشنایی ازدواج کردند. آرزو این بار احساس میکرد قرار زندگی بهتری رو در کنار نوید تجربه کنه، چون نوید هم مثل خودش تجربه یک زندگی ناموفق رو داشت، اما از ازدواج اولش فرزندی نداشت. بعضی از خانم‌ها وقتی میخوان ازدواج مجدد کنن برای تحقیق از همسر آیندهشون درخواست میکنن که با همسر سابق اون مرد یه ملاقات داشته باشن و توی این ملاقات حرف‌هایی که رد و بدل میشه حول محور اینه که چرا جدا شدید، علت جداییتون چی بود، اخلاق خوب و بد این مرد چیه. اما خیلی ها هم ترجیح میدن نفر قبلی رو به هیچ عنوان نبینن و تحقیق نکنن و خودشون به شخصه به شناخت برسن، چون این امکان وجود داره که اون فردی که توی گذشته اون مرد بوده حرف الکی بزنه که روی تصمیمشون تأثیر بذاره. آرزو هم ترجیح میده حرفهای نوید رو بشنوه و باور کنه. نوید به آرزو گفته بود همسر سابقش زن خوبی نبوده، اذیتش میکرده و پرخاشگر بوده و در نهایت به نوید خیانت کرده و نوید طلاقش داده. قرار نبود عارفه با اونا زندگی کنه و همچنان پیش پدر بزرگ و مادر بزرگش بود و این زوج برای بار دوم زندگی مشترکشون رو شروع کردن. چیزی از زندگی جدیدشون نگذشته بود که آرزو برای بار دوم مادر شد، این بار پسری به نام مسیحا. زندگی بدی نداشتن و حدوداً بین 7 الی 8 سال با هم زندگی کردن، اما طبق گفته های آرزو به اطرافیانش این 3 سال آخر زندگیشون رفتار نوید کلاً تغییر کرده بود. نوید اوایل رابطه همسری مهربون و خانواده دوست بود، اما الان تبدیل شده بود به یه مرد خشن و غیر قابل پیش بینی. رفتارهای مشکوک زیادی داشت و توی خونه پرخاش میکرد. براش مهم نبود کی جلوش ایستاده، همسرش و پسرش رو کتک میزد و فحاشی میکرد. آرزو تا حدی نوید رو درک میکرد، چون میدونست مشغله کاریش زیاده،
شغل سختی داره و وقتی برمیگرده خونه خسته است. اما همه اینا هیچ توجیهی نداشت بابت بی‌حوصلگی‌ها و رفتار عجیبش. کار به جایی رسیده بود که نوید ارتباطات آرزو رو محدود کرده بود. اجازه رفت آمد خانواده ها رو به خونش نمیداد و مدام بهانه می آورد که من خستم و حوصله مهمون و مهمونی رفتن ندارم. تنها راه ارتباطی آرزو با خانوادش و اطرافیانش فقط تلفن بود. دخترش نزدیک 16 سالش بود و یه جورایی تنها سنگ صبور مادرش بود. بارها با عارفه تلفنی صحبت کرده بود و از بداخلاقی‌ها و پرخاشگری‌های نوید شکایت کرده بود. دخترش مدام بهش میگفت مامان ولش کن، اگه اذیتت میکنه ازش جدا شو. اما آرزو باور داشت که به خاطر مسیحا باید بمونه و با صبر و بخشش نوید رو درستش کنه. نوید نه تنها درست نشد بلکه هنرهای جدیدی هم رو کرد. آرزو متوجه میشه نوید داره بهش خیانت میکنه و وقتی این موضوع رو به روش میاره مثل همیشه با کتک و فحاشی مواجه میشه. جالبه که نوید هر بار بعد از کتک زدن خانوادش میومد و عذرخواهی میکرد. آرزو هم با خیال اینکه نوید متوجه اشتباه شده و دیگه تکرار نمیکنه اون رو میبخشید و به زندگیش ادامه میداد. اما این بار داستان خیلی فرق میکرد. نوید خیانت کرده بود. نوید زن دیگه ای رو صیغه کرده بود و گاهی اون رو به خونه ای می آورد که آرزو و پسرش اونجا زندگی می کردن و این موضوع به شدت باعث تحقیر و خورد شدن غرور آرزو می شد. اگر شریک عاطفیتون یا شریک زندگیتون فرد پرخاشگریه و سابقه داشته که روی شما دست بلند کنه، خواهش میکنم نبخشید و ادامه ندید. چون بخشش شما داره به اون فرد این مجوز رو میده که هر وقت عصبی شدی میتونی خشمت رو روی من خالی کنی و بعد که آروم شدی خیالت راحت باشه. من هیچ جایی نمیرم، همینجا هستم. نگران نباش، در نهایت تو رو میبخشم. در صورتی که بعد از دیدن اولین خشونت فیزیکی باید ترکش کنید یا تنبیهش کنید توسط خانواده یا قانون. در واقع این یه زنگ خطر بزرگه که اگر جدی نگیرید خدای نکرده دور از جون شما ممکنه از اون فرد یک قاتل و از شما یک مقتول بسازه. اوایل آرزو فکر میکرد نوید این خشونت رو نسبت به اون و پسرش زمانی که خسته میاد خونه نشون میده. اما بارها پیش اومد وقتی بیرون بودن با مردم عادی توی خیابون هم درگیر شده بود. سر رانندگی و خرید کردن دنبال دعوا میگشت و صداشو میبرد بالا و پیاده میشد از ماشین و قلدری میکرد. هر جا میخواست کسی رو بترسونه که راحت تر زور بگه اون رو تهدید میکرد و بهش میگفت من پلیسم، حواست باشه، برات پرونده سازی میکنم و زنگ میزنم بیان ببرنت. متاسفانه این حرفش باعث شده بود مردم بترسن و به نفعش کوتاه بیان. کنجکاوی آرزو بعد از دقت کردن به رفتار نوید تازه گل کرده بود. میره پیگیر همسر سابق نوید میشه تا مطمئن شه حرفایی که نوید زده راسته. اما بعد از ملاقات همسر سابق نوید شوکه میشه چون اون زن ویلچر نشین بوده و توان حرکتی نداشته و کل روزش رو توی تختش میگذرونده. زن سابق نوید به آرزو میگه توی یکی از دعواهاشون نوید جوری اونو کتک زده که اون قطع نخا شده و الان نزدیک 8 ساله که ویلچر نشینه و هیچ خیانتی در کار نبوده، بلکه این نوید بوده که توی همون موقع هم سر و گوشش می جنبیده. بعد از اون فاجعه از نوید جدا میشه و نوید توی دادگاه محکوم میشه به پرداخت دیه. البته این زن به آرزو میگه که قبل از من هم نوید با خیلی ها درگیری فیزیکی داشته و باز هم دادگاهی شده و مجبور شده دیه پرداخت کنه. در واقع به خاطر فلج شدن همسر اولش مجبور میشه زمینی که داشته و به عنوان پسنداز کنار گذاشته بوده رو بیاره وسط
بفروشه و به عنوان دیه به همسر سابقش پرداخت کنه. از اونجایی که پدر آرزو 1 سال قبل از دنیا رفته بود، مدام به آرزو اصرار میکرد که برو ارثت رو بگیر و برای من خونه بخر و به نامم کن، چون خودش در واقع مستاجر بوده. تا جایی که مطلع شدیم خونه‌ای که توش زندگی میکردن هم متعلق به آرزو بوده، اما اشاره‌ای نشده آرزو اون خونه رو خریده یا پول رهنش متعلق به اون بوده. دیگه متوجه شده بود که جون خودش و پسرش به شدت در خطره و بخشش کار اشتباهیه و نوید انسان سالمی نیست و باید فوراً از اون زندگی بیاد بیرون. اون شب هم باز نوید دست زن سیغه‌ایش رو میگیره و میبره خونه و جلوی زن و بچه خودش شروع میکنه به معاشقه کردن با زن سیغه‌ایش. آرزو بهش اعتراض میکنه و بهش میگه تو به من خیانت کردی، این زن رو آوردی توی خونه من، ازت طلاق میگیرم و جدا میشم. در جریانید که خانم ها حق طلاق ندارن مگه اینکه حق طلاق به عنوان شروط ضمن عقد همون اول توی محضر از طرف مرد بهشون داده شه. در حالت طبیعی وقتی میخواید عقد کنید توی سند ازدواجتون از اون 12 تا شروط هیچ حرفی زده نشده مگر اینکه خودتون قبل از عقد با داماد صحبت کنید که یک یا چند یا شاید هم همه اون حقوقی که حق اصلی یک خانومه رو بهتون بده. اون شروط مهم هم برای عزیزانی که ازش اطلاع ندارن چند تا از مهمترین هاش رو بهتون میگم. یکیش حق طلاقه، حق تحصیل و خروج از کشوره، حق حضانت، تنصیف امواله. خیلی از مردها نسبت به مهریه خانوم ها جبهه دارن، خالی از لطف نیست که اینو براتون تعریف کنم. یکی از عزیزان بعد از اینکه ازدواج میکنه میره محضر تا کل مهریش رو ببخشه، چون تمام حقوق اصلیش رو که همون 12 تا شروط باشه موقع عقدش همسرش بهش داده بود و خانوادش برای اینکه رضایت بدن به این ازدواج شرط میکنن که داماد باید 1375 تا سکه مهر کنه. این دختر خانوم بعد از 1 سال که از ازدواجش میگذره تصمیم میگیره به میل خودش مهریش رو ببخشه، چون اصلاً به مهریه اعتقادی نداشته. نکته جالبش اینجاست که وقتی وارد اون دفتر خونه میشن تا برن این موضوع رو رسمی ثبت کنن، تمام پرسنل اونجا دونه بدونه میان کنارش میشینن و ازش میپرسن چرا داری مهریت رو میبخشی؟ مجبورت کرده مهریت رو ببخشی؟ دختره میگه آقا این مسئله شخصی زندگی منه، به کارتون برسین کارم رو بندازین. اما سردفتر قبول نمیکنه و ازش میخواد که جلوی سردفتر و بقیه پرسنل با خانوادش تماس بگیره و بهشون بگه که من قصد دارم 1375 تا سکه مهریم رو ببخشم. البته که اونا حق چنین کاری نداشتن و این یک تخلف محسوب میشه. اون دختر خانوم هم کل مهریش رو بخشید، اما توی یک دفتر خونه دیگه و با گذشت چندین سال از ازدواجشون هنوز خانوادش در جریان نیستن که این دختر مهریش رو بخشیده، چون باورش این بود که 1375 تا سکه پشتوانه زندگی من و تضمین خوشبختی من نیست. نظر شما چیه؟ توی خیلی از پرونده های جنایی وقتی زنی مرتکب قتل همسرش میشد، خیلیاتون می اومدین میگفتین چرا طلاق نگرفت؟ چرا شوهرشو کشت؟ قتل در هر شرایطی قابل توجیه نیست، اما متاسفانه قوانین این اجازه رو به خانوم ها نمیده که به راحتی بتونن طلاق بگیرن، مگر اینکه طلاقشون توافقی باشه. وگرنه شما باید 7 خانه رستم رو طی کنید تا بتونید به دادگاه ثابت کنید که این زندگی و موندن شما توی اون زندگی براتون ضرر داره. فقط با این موارد یک زن میتونه از همسرش توی ایران طلاق بگیره اگر همسرش مفقود الاثر باشه و 6 ماه از مراجعه اون زن به دادگاه بگذره و اون فرد پیدا نشه، یا باید مرد عقیم باشه و 5 سال از زندگی مشترکتون گذشته باشه و زن باردار نشده باشه. در اون صورت شما باید با مدارک پزشکی اون مرد برید دادگاه ازش شکایت کنید، یا باید جرم سنگینی انجام داده باشه که آبروی خانوادگی شما رو به خطر بندازه. البته
مردی که 6 ماه زندگیش رو بی دلیل رها میکنه و بعد از مراجعه شما به دادگاه باز هم به خونه و منزلش بر نمیگرده، باز هم شما میتونین تو این شرایط جدا شین. و بیشترین چیزی که شاهدش هستیم اعتیاد یه مرده که اگر بتونید ثابت کنید این مرد اعتیاد داره، باز هم شرایط طلاقتون مهیا میشه. یا اگر جرمی انجام داده باشه که 5 سال حبس براش بریده باشن. همچنین اگر مشغول شغلی باشه که اون شغل آبروی خانوادگی شما رو تحت تاثیر قرار بده و شما رو بی‌حیثیت کنه. البته توی این مورد قاضی تصمیم گیرنده است که اون شغل مناسبه یا مناسب نیست. از همه جالبتر اینه که دیوانه باشه یا جنون داشته باشه یا مبتلا به بیماری اسکیزوفرنی باشه که این مورد یکی از راحت ترین راه هاست، چون حق طلاق مرد کلاً ازش گرفته میشه و بعد از تایید پزشک قانونی شما میتونید به راحتی جدا شید. و مورد آخر که از همه مهمتره و توی این پرونده قراره باهاش سر و کار داشته باشیم، ازدواج مجدد بدون رضایت همسره و البته برقرار نکردن عدالت بین دو همسر. نوید آرزو رو تهدید میکنه و میگه کاری نکن بکشم تو، بگم خیانت کردی و موضوع ناموسی بوده، بعدش هم چون قتلت ناموسی بوده من راحت آزاد میشم. البته این اولین بارش نبود که این جملات رو به زبون می آورد. نوید کاملا از ضعف قوانین آگاه بود و بلد بود چطوری باید ازشون استفاده کنه. در واقع موقعیت شغلیش بهش اعتماد به نفسی داده بود که حس میکرد میتونه هر جرمی مرتکب شه و راحت از زیرش فرار کنه. آرزو هیچ وقت توی زندگیش خیانت نکرده بود، ولی نوید مطمئن بود که اگر این اتهام رو به آرزو بزنه به راحتی میتونه از زیر بار مجازات سنگینی که براش قراره ببرن فرار کنه و به راحتی همسرش رو بکشه. روز بعد آرزو با عارف تلفنی صحبت میکنه و میگه حس میکنم جون من و مسیحا در خطره و میخوام از این مرد جداشم. دیگه خسته شدم، نمیتونم این شرایط رو تحمل کنم. به دخترش میگه میخوام از این خونه بیام بیرون. عارفه با وجود نگرانی هایی که برای مادر و برادر ناتنیش داشته تشویقش میکنه و بهش میگه تصمیم درستی گرفتی، زودتر انجامش بده. فردای اون روز توی ساعات پایانی 3 اسفند 1403 آرزو و نوید با هم دعواشون میشه. نزدیک ساعت 10 شب بود که نوید باز هم آرزو رو به قتل تهدید میکنه. آرزو بهش میگه ازت جدا میشم، ازت مدرک دارم که زن صیغه کردی، میرم دادگاه و طلاقمو میگیرم، مهریه‌مم اجرا میذارم. نوید بیشتر عصبی شد چون میدونست گرفتن زن دوم بدون رضایت همسر مشکل داره و ثبت نکردن ازدواجش یه دلیل محکمه پسنده که آرزو بتونه طلاق بگیره و اگر مهریش رو اجرا میذاش نوید باید کل عمرش کار میکرد تا بتونه اون مهریه رو پرداخت کنه. برای همین به آرزو میگه توی خواب ببینی بتونی از من مهریه بگیری و همون لحظه به آرزو حمله میکنه. آرزو از ترسش به سمت پنجره میدوه تا از همسایه ها کمک بخواد و فریاد بزنه. اما نوید در حالی که یک قمه توی دستش بود از پشت بهش حمله میکنه. آرزو رو میگیره و بهش فرصت فریاد زدن نمیده و خیلی سریع با چاقو به گردن آرزو ضربه محکمی میزنه و زخم عمیقی سر باز میکنه. آرزو خونریزی زیادی داشت، درست نمیتونست نفس بکشه یا صحبت کنه. دستش رو روی زخم گردنش گذاشته بود و شوکه شده بود. توی اون لحظه تنها ترسش این بود که شاید دیگه نتونه لبخند بچه هاش رو ببینه. نوید بعد از اون زخم کاری که به گردن آرزو وارد کرده بود چندین بار قمر رو توی قلبش فرو میکنه و بعد با عصبانیت چندین ضربه به دست و گردن آرزو وارد میکنه. آرزو دیگه تقلا نمی کرد و بدنش پر شده بود از زخمهای عمیق. کف خونه و اطراف بدنش حوضچه‌ای از خون دیده میشد. متاسفانه توی همون دقایق اول آرزو جون خودش رو از دست میده. اون هم توی شرایطی که چشمهاش
فقط نوید رو میدیده که روی بدنش نشسته و دیوانه‌وار با چاقو به بدنش ضربه وارد میکنه. این جنایت مقابل چشمهای پسر این زوج رخ داد و وقتی نوید خیالش راحت شد که آرزو مرده و دیگه براش خطری نداره و قرار نیست مهریه‌ای پرداخت کنه، بلند شد رفت سراغ گوشیش، تلفنش رو برداشت، با همکارهاش تماس گرفت و بهشون گفت زنمو کشتم، حالا چی کار باید بکنم؟ قطعا میدونید که پلیس ها با افراد پرنفوذ در ارتباطن و بدبستون دارن. یه جای نیروی پلیس کار یک مقام، قاضی یا مسئول رو راه میندازه و پیش اون فرد یک بلیت یا اعتبار برای خودش میخره. نوید هم به خیلی از این مقامات حال داده بود و الان که توی این منجلاب گیر افتاده بود و چنین گندی به بار آورده بود، باید یه نفر رو پیدا میکرد تا این گند کاریش رو ماله بکشه. اما هیچ مقام و مسئول و قاضی و وکیلی حاضر نمیشه که قتلی که یک مأمور نیروی انتظامی انجام داده رو گردن بگیره یا ماله بکشه، مگر اینکه براش منفعتی داشته باشه. و اینجا بود که نوید به در بسته خورد. بعد از پایان تماسش رفت نشست یک گوشه تا پلیس برسه و تلفن رو داد به مسیحا و گفت زنگ بزن به خواهرتو بگو مامانش مرده. مسیحا شماره عارفه رو گرفت و گفت آبجی یه چیزی میگم ناراحت نشی، مامان مرده، بابام با چاقو کشتش. بعد از شنیدن صدای لرزون و معصوم برادرش خودشو رسوند به خونه مادرش توی گرگان. نمیتونست جلوی اشکهاش رو بگیره و چیزی که شنیده رو باور کنه. بعد از رسیدن پلیس به محل نوید بازداشت میشه و جسد آرزو به پزشک قانونی منتقل میشه و جالبه بدونید توی گزارششون نوشته بودن مقتول با 20 ضربه به قتل رسیده. قتل زنا به دست همسرهاشون توی بیشتر موارد اتفاقی نیست. بررسی روایت‌های زنکشی طی سالهای اخیر نشون میده که همه شوهرها و همه پدرها قبل از اینکه مرتکب قتل دختر یا همسرشون بشن تحقیق کردن، با یک وکیل صحبت کردن و نقشه قبلی داشتن. این جنایت تنها جون آرزو رو نگرفت بلکه زخم عمیقی روی روان بچه‌هاش گذاشت. بچه‌هایی که در معرض خشونت خانگی قرار می‌گیرن با ترامای مادام العمر دست و پنجه نرم می‌کنن و این چرخه میتونه توی نسل‌های بعدی هم ادامه پیدا کنه. عارفه الان یک دختر مستقله با وجود اینکه 17 سالشه در تلاشه که قاتل مادرش رو به زودی بالای چوبه دار ببینه. مثل خیلی از کسای دیگه که داغدار عزیزانشون هستن، اون هم روز و شبش سخت میگذره و مدام خودش رو با کسب و کار شخصی خودش که توی لاین زیبایی سرگرم میکنه. اما مردم با حرفهاشون اون رو به شدت آزار میدن. الان مسیحا فقط خواهرش رو داره و عارفه باید از دور مراقب برادر مظلومش باشه و هفته یک بار فقط میتونن همدیگر رو ببینن. اون بچه هم آسیب روحی شدیدی بهش وارد شد چون شاهد بود که پدرش چطور با 20 ضربه چاقو مادرش رو جلوی چشمهاش به قتل رسوند. جالبه بهتون بگم که نوید توی پیج شخصیش هیچ عکس یا مدرکی از اینکه متأهله یا از همسرش منتشر نکرده بود تا بتونه به راحتی دخترها رو گول بزنه. الان نوید توی زندانه و خانواده آرزو خواستار قصاصشن. از ته دلتون هر چیزی که فکر میکنید لایق این قاتله میتونید این پایین آزادانه بنویسید. و ازتون میخوام این ویدیو رو برای خانوم‌هایی بفرستید که به هر دلیلی دارن خشونت یک مرد رو تحمل میکنن. شاید با دیدن این ویدیو بیدار شن قبل از اینکه دیر بشه. و ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید. بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و مرسی.